تصور کن شبی را که همه منتظر شنیدن اولین گریه یک نوزادند. خانه‌ای گلی در گوشه‌ای از فلات ایران با چراغی کمسو و چند زن که دور گهواره حلقه زدند. همه منتظرند. اما ناگهان اتفاقی می‌افتد که هیچ کس انتظارش را ندارد. نوزاد گریه نمی‌کند، لبخند می‌زند و بعد می‌خندد. نه خنده‌ای کوتاه و نه لبخندی گذرا. خنده‌ای که سکوت اتاق را می‌شکند. در فرهنگی که هر نشانه‌ای معنایی داشت، این فقط یک اتفاق عجیب نبود، یک هشدار بود. سالها بعد روایت‌های کهن نوشتند که همان لحظه جادوگران و صاحبان قدرت دریافتند کودکی متولد شده که اگر زنده بماند نظم قدیمی جهان را به هم خواهد زد. و از همان روز شکار او آغاز شد. آتش افروختند و کودک را میان شعله‌ها انداختند. اما آتش به جای آنکه او را بسوزاند آرام گرفت. بار دیگر او را میان گله‌ای از گاوهای وحشی رها کردند. اما حیوانات گرد او حلقه زدند. در روایتی دیگر گرگی گرسنه به سویش آمد، اما پیش از آن که نزدیک شود از حرکت ایستاد. انگار چیزی را میدید که دیگران نمیدیدند. تاریخدانان درباره واقعیت این روایت‌ها بحث می‌کنند. شاید هرگز ندانیم دقیقاً چه اتفاقی افتاده است، اما حقیقت مهم تر جای دیگری پنهان است. این داستان‌ها قرار نیست فقط درباره یک انسان باشند. قرار است چیزی را درباره روان انسان آشکار کنند. و شاید آن نوزادی که با خنده به دنیا آمد از همان ابتدا قرار نبود فقط یک پیامبر باشد. قرار بود نماد بخشی از وجود ما باشد. بخشی که حتی در تاریکترین لحظه ها هنوز امیدش را از دست نمی دهد. او در دنیایی بزرگ شد که پاسخ همه پرسش ها از پیش آماده بود. قدرت در دست کسانی بود که مردم را از پرسیدن می ترساندند. موبدان، جادوگران و فرمانروایان هر کدام حقیقت را فقط از زاویه خود تعریف می کردند و بیشتر مردم تنها تکرار می کردند. اما برای زرتشت چیزی آرام آرام درونش بیدار می شد. احساسی آشنا که شاید هر انسانی دست کم یک بار آن را تجربه کرده باشد. این حس که آیا همه یک چیز را می گویند؟ آیا حتما درست است؟ همین سؤال ساده زندگی او را تغییر داد. در حدود 30 سالگی تصمیمی گرفت که برای بسیاری دیوانگی به نظر می رسید. همه چیز را رها کرد. قدرت، جایگاه، آشنایان و حتی امنیت زندگیش را. راهی کوهستان شد کنار رودی که در متون کهن دائتی نام دارد. اما برخلاف چیزی که معمولاً تصور می کنیم، او به آنجا نرفت تا برای اولین بار صدای خودش را بشنود. 10 سال عدد کوچکی نیست. 10 سال یعنی هزاران طلوع و غروب، هزاران شب، هزاران لحظه‌ای که هیچ کس کنارت نیست. نه شاگردی، نه پیروزی، نه تشویقی، فقط سکوت، باد، صدای آب و انسانی که هر روز دوباره از خودش سوال می‌پرسد. شاید سخت ترین نبرد زندگی همان نبردی باشد که هیچ تماشاگر و هیچ قهرمانی ندارد. نبردی که درون ذهن اتفاق می‌افتد. جایی که باید با ترس‌هایت روبرو شوی، با باورهایی که سالها بدون فکر پذیرفته‌ای، با صدایی که مدام می‌گوید برگرد، همین راه قدیمی امن‌تر است. زرتشت در آن سالها با هیچ دشمن بیرونی نمی‌جنگید. دشمن واقعی درون خودش بود. در گاهان که کهن‌ترین بخش اوستا به شمار می‌رود، رد همین گفتگوهای درونی دیده می‌شود. او کمتر فرمان می‌دهد و بیشتر سوال می‌پرسد. بارها از اهورامزدا می‌خواهد حقیقت را برایش روشن کند، نه از روی ترس، بلکه از روی آتش فهمیدن. این تفاوت بزرگی بود. او نمی‌خواست حقیقت را حفظ کند، می‌خواست آن را کشف کند. و شاید همین جا بود که آرام آرام مسیر تاریخ را تغییر داد. زیرا برای نخستین بار کسی جرأت کرده بود
به جای تکرار پاسخهای قدیمی خود سؤال را مقدس بداند. روایت‌های کهن می‌گویند یک روز هنگام سپیده‌دم زرتشت برای آوردن آب به کنار رود دایتی رفت. صحنه‌ای کاملاً معمولی. نه آسمان شکافته شد، نه کوه لرزید و نه جهان از حرکت ایستاد. اما گاهی بزرگترین اتفاقهای زندگی دقیقاً در عادی‌ترین لحظه‌ها رخ می‌دهند. در متون اوستا آمده است که در آن لحظه با وهومن یا همان بهمن روبرو شد، تجسم اندیشه نیک. خیلی‌ها این روایت را یک دیدار ماورایی می‌دانند، اما حتی اگر آن را نمادین بخوانیم، باز هم معنایش شگفت‌انگیز است. شاید بهمن نام همان لحظه‌ای باشد که ذهن پس از سالها جستجو ناگهان چیزی را می‌بیند که همیشه روبرویش بوده است. همه ما چنین لحظه‌هایی را تجربه کرده ایم. لحظه‌ای که ناگهان مسئله‌ای قدیمی معنایی کاملاً تازه پیدا می‌کند. نه چون جهان تغییر کرده، بلکه چون نگاه ما تغییر کرده است. زرتشت پس از این تجربه ادعای عجیبی نکرد. نگفت حقیقت فقط نزد من است. نگفت هر کس از من پیروی نکند گمراه است. برعکس پیامی آورد که حتی امروز هم بعد از هزاران سال جسورانه به نظر می رسد. او گفت با گوشهای خود بشنوید و با اندیشه روشن بسنجید. این جمله شاید انقلابی ترین بخش آموزه های او باشد، زیرا مسئولیت را از دوش پیامبر بر می دارد و روی شانه های انسان می گذارد. از این لحظه به بعد دیگر کسی نمی توانست کورکورانه زندگی کند و تقصیر را گردن دیگران بندازد. هر انسان مسئول انتخاب خودش بود. اما بزرگترین اندیشه زرتشت هنوز در راه بود. او گفت در جهان دو نیروی بنیادین وجود دارد. یکی می سازد و دیگری ویران می کند. دو راه، دو انتخاب، دو صدایی که هر روز درون هر انسان با یکدیگر گفتگو می کنند. یکی زمزمه می کند بساز و دیگری آرام می گوید ویران کن. شاید به همین دلیل است که نبرد اصلی هرگز روی میدان جنگ اتفاق نمی افتد. مهمترین نبرد تاریخ در سکوت ذهن انسان جریان دارد. هر بار که میان صداقت و دروغ، امید و ناامیدی، بخشش و کینه یا شجاعت و ترس یکی را انتخاب می کنیم، در حقیقت همان نبرد باستانی دوباره آغاز شده است. و شاید زرتشت بیش از هر چیز آمده بود تا یادمان بیاورد سرنوشت جهان از تصمیم‌هایی آغاز می شود که هیچ کس جز خودمان آنها را نمی بیند. امروز دیگر جادوگران باستانی وجود ندارند، اما آیا واقعاً چیزی تغییر کرده است؟ امروز هم صداهایی هستند که مدام در گوش ما زمزمه می کنند. صدایی که می گوید تو کافی نیستی، دیگران از تو بهترند، برای تغییر خیلی دیر شده، همین که هستی بمان. شاید نام این صدا دیگر انگرمینو نباشد، اما اثرش همان است: خاموش کردن اراده، خاموش کردن امید، خاموش کردن حرکت. در مقابل صدای دیگری هم همیشه حضور دارد، صدای آرامتر، کم ادعاتر که فریاد نمیزند، نجوا میکند. همان صدایی که وقتی حقیقت را میبینی آرام میگوید این راه درست‌تر است. همان صدایی که بعد از هر شکست هنوز از نو ایستادن را پیشنهاد میکند. همان صدایی که باعث میشود با وجود تمام ترس‌ها باز هم قدم بعدی را برداری. شاید این همان چیزی باشد که زرتشت اندیشه نیک مینامید. بزرگترین سوء برداشت درباره آموزش‌های زرتشت این است که تصور کنیم او جهان را به دو ارتش تقسیم کرده بود: ارتش خیر و ارتش شر. اما اگر گاهان را با دقت بخوانیم تصویر بسیار انسانی تر است. نبرد اصلی میان انسان‌های خوب و بد نیست. نبرد اصلی درون هر انسان جریان دارد. هر تصمیم کوچک رأیی است که به یکی از این دو نیرو می‌دهیم. وقتی حقیقت را با وجود هزینه‌اش انتخاب می‌کنیم، وقتی به جای انتقام بخشیدن را برمی‌گزینیم، وقتی به جای تسلیم شدن
دوباره از جا بلند می‌شویم، در همان لحظه جهان کمی تغییر می‌کند. نه به خاطر معجزه، بلکه به خاطر انتخاب. از نگاه او هیچ روشنایی ارزشمندتر از نوری نبود که خود انسان در ذهنش روشن می‌کند. در نقش برجسته‌های ایران باستان بارها تصویری تکرار می شود. پیکری بالدار که بر فراز شاهان و قهرمانان قرار گرفته است. بسیاری آن را فقط یک نماد تاریخی می دانند. اما ایرانیان باستان آن را با نام دیگری می شناختند. فره. فره تاج نبود، ثروت نبود و حتی قدرت هم نبود. فره نوری بود که باور داشتند تنها بر شانه کسی می نشیند که راه راستی را انتخاب کرده باشد. و همین بزرگترین تفاوت این اندیشه با بسیاری از باورهای دنیای باستان است. در بسیاری از تمدن‌ها قدرت یک موهبت موروثی بود، اما در اندیشه زرتشت حتی پادشاه نیز اگر از راستی فاصله می گرفت، فره را از دست می داد. یعنی شکوه حقیقی چیزی نبود که برای همیشه به کسی تعلق داشته باشد. باید هر روز دوباره به دستش می آوردی. شاید به همین دلیل است که داستان زرتشت هنوز هم زنده مانده است. نه به خاطر معجزه‌های کودکیش، بلکه به خاطر یک حقیقت ساده. اینکه انسان هر روز میان دو راه ایستاده است. راهی که آسان‌تر است و راهی که درست‌تر است. هیچ کس نمی‌تواند این انتخاب را به جای ما انجام دهد. نه پیامبر، نه فیلسوف، نه پادشاه و نه حتی تاریخ. زرتشت بیش از 3000 سال پیش جمله‌ای را به جهان هدیه داد که هنوز تازگی خود را از دست نداده است. پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک. 3 واژه، اما شاید خلاصه تمام مسیر انسان. شاید شکوه واقعی نه در آن چیزی باشد که به دست می‌آوریم، بلکه در آن چیزی باشد که هر روز آگاهانه انتخاب می‌کنیم. امروز اگر قرار باشد فقط یک انتخاب متفاوت انجام بدهی، آن انتخاب چیست؟ برایمان در کامنت ها بنویس. مهر یارتان و فره ایزدی همراهتان. بدرود.